سلام دوستای نازنینم، به چنل مدرن دیزاین خوش آمدین. برای ساخت این ریسه پرکار و جذابمون به متریالی که در تصویر میبینید نیاز داریم. به تعداد 46 عدد از ملیله داخل سیم میریزیم. در ابتدا به اندازه 10 سانتی متر از سر سیم رو آزاد میذاریم. به تعداد 4 عدد از ملیلمون رو جدا میکنیم و به شکل لوزی و یا برق اون رو میپیچیم. ارتفاع شاخه اول ما به اندازه 1.5 سانت هست. در ادامه دوباره 4 عدد از ملیلمون رو جدا میکنیم و به شکل برق میپیچیم. این شاخه برگمون رو با ارتفاع 6 میلیمتر میپیچیم و در کنار شاخه قبلی قرار میدیم. برای شاخه بعدی دوباره 4 عدد از ملیلمون رو جدا میکنیم و با ارتفاع 6 میلیمتر این شاخه رو میپیچیم. به اندازه 6 میلیمتر بدنه اصلی رو میپیچیم و یک فاصله ایجاد میکنیم و شاخه بعدی رو شروع میکنیم به پیچیدن. حالا به تعداد 2 عدد از ملیله رو جدا میکنیم و شاخه ملیلمون رو مانند تصویر میپیچیم. با توجه به اندازه هایی که در تصویر میبینید تمام این شاخه رو میپیچیم.
7 عدد از این شاخه ملیله‌ای نیاز داریم. برای پیچیدن شاخه کریستالیمون 15 عدد از کریستال سایز 6 رو داخل سیم می‌ریزیم. در ابتدا 10 سانت از سر سیم رو آزاد می‌ذاریم و با توجه به اندازه‌هایی که در تصویر می‌بینید این شاخه کریستالی رو می‌پیچیم. ارتفاع شاخه کریستالی ما 4.5 سانت هست. به اندازه 7 عدد از این شاخه نیاز داریم. با توجه به اندازه هایی که در تصویر میبینید 6 عدد شاخه برای جای مارکیز ها میپیچیم. مارکیز های 5x10 مون رو روی حلقه های خالی میچسبونیم. از این شاخه هم به تعداد 6 عدد نیاز داریم. برای مونتاژ ریسه 40 سانت از سیممون رو جدا میکنیم و اون رو دولا میکنیم. با توجه به اندازه ها و شاخه هایی که در تصویر میبینید کار رو مونتاژ میکنیم.
به قسمت وسط ریسه رسیدیم. همیشه قسمت وسط ریسه باید تراکم بیشتری داشته باشه تا ریسه ما خالی دیده نشه. به خاطر همین دیگه بدنه اصلیمون رو نمیتابونیم و 2 تا شاخه باقی مونده رو توی همون قسمت به ریسمون اضافه میکنیم. اینجوری وسط ریسه ما خالی دیده نمیشه. همین مراحل رو تکرار میکنیم و طرف قرینه ریسمون رو درست میکنیم. برای مونتاژ نهایی به اندازه 2.5 سانت از سیم هامون رو آزاد میذاریم و مابقی سیم های اضافه رو میچینیم. سیم های اضافی طرف دیگه ریسمون رو هم میچینیم. برای اتصال 2 قسمت از کارمون به اندازه 50 سانت از سیم رو برش میزنیم. این سیم رو از وسط دولا میکنیم تا سیم ضخیم‌تری داشته باشیم. 2 تا ریسه رو مانند تصویر روبروی همدیگه قرار میدیم. نقطه وسط اونها حتما باید مماس و در کنار همدیگه قرار بگیره تا قسمت وسط ریسه ما جای خالی و فاصله‌ای نداشته باشه. با استفاده از سیم دلامون مانند تصویر 2 قسمت ریسمون رو به هم متصل میکنیم. در انتها برای اینکه ریسه تمیزتر و محکمتری داشته باشیم پشت کار رو کمی چسب میزنیم و روبان نیم سانت ضریدار و یا 1 سانت ضریدار به پشت کار میچسبونیم. دوستای عزیز و هنرمندم، خوشحال میشم که با لایک و کامنت های خودتون من رو حمایت کنید. چنل رو سابسکرایب کنید و آموزش های قبلی رو از دست ندین.